عده‌ای از افراد هستند که علاوه بر اینکه در زندگی خود انسان‌های شریف و فداکاری‌اند، پس از مرگ هم برای نجات هم نوعانشون ایثار می‌کنند. بعد از اون دیگه سخت خیلی. چه خوب آدم تا زنده است خیرش به همه برسه و وقتی هم که مرد انگار نمرده. چجوری نمیره؟ میشه. نمونش زندگی 64 ساله معلمی سرشناسه در مشهد، معلم ریاضی که 40 سال با سخت‌کوشی به جوانان زیادی از این مرز و بوم درس داد و چرا نهار پروروند که افراد موثر و با سواد متعددی از بینشون حالا دارن به ایران خدمت میکنن. از شمار دو چشم یک تن کم و از شمار خرد هزاران بیش. معلم ما بود، معلمی که همه تو مشهد میشناختنش و وقتی میخواستن مثالی بزنن از یک معلم با سواد و دلسوز اسم اونو میآوردن. بخارایی درگذشت اما انگار زنده است. میگم چطور؟ زندگان حاج محمد تقی بخارایی رو در این رحمت الهی خویش بفرمایید. دلی داشت به زلالی چشم سارا. افتخار شاگردی شما. عاشق معلمی بود. میدونید چی؟ آشنایی بنده ایشون از طریق خدمت در بخش کشف‌کاری بارگاه منور رضوی علیه السلام. خدایش بیامرزد. معلم در یک سانحه تصادف مرگ مغزی میشه، موتور بهش میزنه اما نمیمیره، واقعا نمیمیره، چون خانواده‌اش 40 سال درس دادنش رو پیوند زدن به 5 بیمار پردرد. وقتی که مریض میسوزه پوست دوباره به وجود نمیاد. ما باید پوست رو بیاریم بذاریم از یک جایی. پوستشون به یه خانم 35 ساله اهدا شد و از مرگ تقریبا نجات پیدا. البته یک شلمت درسته، هم دو خانم هستن که از مرحوم بخارایی کلیه گرفتن. چند تا بچه داری؟ 6 تا. 6 تا بچه. کبدشون به یه آقای تقریبا همسن خودشون دانشگاه شیراز کبدشون ارسال شد اونجا و عمل پیران اونجا انجام شد و قرنیه ها هم به یک نابینای مشهدی. اجازه آقا، من که 4 سال سر کلاس شما بودم هم درس ریاضی یاد گرفتم هم درس زندگی. آقا اجازه درس آخرتون خیلی ماندگار شد. گرچه رمضان رو به اتمام اما